بازم یه موقعیت خطرناک برای بازیکن ایران جوان در اون محوطه جریمه، پاس در عرض و گل دومم زده میشه. مرتضی رنجبر در 11مین دقیقه دیدار گل دومم میزنه برای ایران جوان بوشهری که در این دیدار میهمان سبای قم است. ببینیم صحنه آیسته گل رو، پاس در عرض و دروازه رو باز کرد مرتضی و گل‌های چهارم و پنجم رو در دقایق پایانی مرتضی رنجبر در تیم فوتبال پارسه به ثمر رسوند. تیم گلگوار سیجان صنعت نفت آبادان رو 3-1 شکست داد. یه ارسال بلند، فرصت خطرناک، ایمان نخودساز و دازم اعلام پنالتی میکنه داور یا نه؟ ببینیم که داور اعلام تمارز میکنه. فکر میکنم اعلام تمارز کرد داور این دیدار. بله، کارت زرد رو به ایمان نخودساز، به بوربور نشون میده. اون شلوغی متوجه نشدیم چی شد، اعلام پنالتی شد. فرصت برای بازیکن پارسه، ضربه زده میشه و ایمان نخستاز و توی دروازه. در برگشت خب ایمان نخستاز عکس العملش کامل نبود و خط دفاعی هم فقط نظارگر بود. چه بازی شده 3-2. مسلمن بیننده تلویزیون از دیدن این بازی ناراضی نمیتونه باشه. مرتضی رنجبر 45مین دقیقه این دیدار گل سوم رو به ثمر میرسونه. یک فرصت برای فولاد، یه بازیکن رو به خوبی اسپش رو برمیدن داخل محوطه جریمه و میتونست دروازه باز بشه اما اینطور نشد. در اون شلوغی چه میشه؟ حالا فرصت برای فولاد داخل محوطه جریمه، میتونه به گل توی دروازه. بازم حمید غلامی زد. این بازیکن همه کاری کرد، دو گل زد، یه پنالتی گرفت و بدون شک این بازیکن تا به الان بهترین بازیکن این زمین و این میدان بوده، حمید غلامی. حالا باید ببینیم که در فولاد ماندنی هست فرصت یا نه. فرصت برای فولاد توی دروازه گل و اما پرچم کمک داور اول این دیدار بالا رفته. فرصت، میتونه فرصت خوبی باشه. یه ارسال، میتونه دروازه باز شه. فرصت با در آستانه ورود به دروازه، عجب فرصتی از دست رفت. یک ضد حمله خطرناک، رنجبر از سمت راست، فرصت خطرناک و ایمان نخودساز. حالا پرتعداد حمله میکنن بازیکن پارسه، از این فرصت میشه استفاده کرد. خطرناک داخل محوطه جریمه و گل. چه گلی، چه گلی! میلاد رنجبر، ببخشید مرتضی رنجبر، این بازیکن گل چهارم رو هم میزنه. چه خوشحالی که نیمکت